توقيع. وأما الحوادث الواقعة فارجعوا فيها إلى رواة أحاديثنا فإنهم حجتي عليكم وأنا حجة الله. حجة الله. در حوادث واقعه مراجعه بکنید به رواة احادیث ما. آیا این که اونها حجت من هستن و من حجت خدا هستم؟ اون زمانی که این حدیث شریف صادر شد، توقیع شریف در عصر غیبت، رواة احادیث مثلا نواب اربعه بودن، سعد بن عبدالله قمی بود، مرحوم کلینی بود، امثال اینها بودن. کسی در طول تاریخ علماء شیعه گفته که اینها ولایتشان ولایت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم، جمله حق این که بیان فرمان روا بشون و حاکم مردم بشون دارن. برادر عزیز من، این حرف آقای خمینی حرفی هست که دلالت دارد بر عدم اجتهاد آقای خمینی. آقای خمینی فقیه نبود، مجتهد. شما میگید امام، نه امام بود، نه فقیه بود، نه مجتهد بود. یک انسانی بود که او کوچکترین روایت را فهمش را نداشت و به خاطر همین عده زیادی از مردم را گمراه کرد.